خب عرض سلام خدمت دوستان عزیز، یک برنامه دیگه از کارگروه تاریخ انجمن ایران شناسی در خدمتتون هستیم. من یه ریکوست دارم، متاسفانه شماره هستش، نمیدونم خانم دکتر هستن یا نه. جلسه امروز ما در مورد الگوهای اساطیری در تاریخ روایی ایران هستش، در خدمت سرکار خانم عجیبه که من به شکل عجیبی اینجا خود خانم دکتر رو نمیبینم. خانم دکتر برهرامو اگه خانم دکتر برهرام تشریف دارن لطف کنن آیدی خودشونو بگن، چون یه آیدی ریکوست برای من اومده ولی من نمیدونم که ایشون هستن یا نه. خب یه دوباره خانم دکتر برای من درخواست بدین بریم بیرون دوباره داخل بشین، چون من نمیدونستم که حضرت عالی هستین. از خانم خدمت دوستان که امروز در خدمت خانم دکتر لیلی ورحرام هستیم، استادیار گروه زبانهای باستان دانشگاه تهران با موضوعی تحت عنوان الگوهای اساطیری در تاریخ روایی ایران. خب تقریبا همه ما میدونیم تاریخ روایی، بله اکسپت کردم، امیدوارم که خانم دکتر سریع تر به ما بپیوندن. خانم دکتر مثل که سلام عرض میکنم خدمت شما و سلام عدد. عزیزانی که همراه ما هستند. خیلی ممنون از لطفتون، خیلی خوشحالیم که در خدمتتون هستیم با موضوع بسیار جالب و جذابی که شما انتخاب فرمودید. من مقدمتا عرض میکنم در مورد اسطوره ها، ما قرار بر این هستش که الگوهای اساطیری در تاریخ روایی رو بررسی کنیم و همه ما کم و بیش با کیفیت تاریخ روایی خودمون آشنا هستیم. میدونیم که بخشی از تاریخ هستش که خیلی خیلی کمتر بهش پرداخته شده، معمولا تحت عنوان قصص و داستانها بهشون نگاه میشه، اما واقعیتش اینه که گنجینه بسیار گرانبهایی از منابع تاریخی و اطلاعات تاریخی رو در اختیار ما میذاره. من خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستیم. در ابتدا اگه شما فرمایشی داریم بفرمایید که بعد سوالات رو شروع کنیم و برنامه‌مون آغاز بشه. در خدمتتون هستم. خواهش شروع کنیم. بعد بفرمایید. شما توضیح مقدماتی نیاز نیستش که بفرمایید. نه، با در طی صحبت ها حرفمون. خواهش. خانم دکتر ابتدا میشه بفهمید که اصولا تاریخ روایی چیه و چه تفاوتی با تاریخ در مفهوم اخص خودش داره؟ در مورد تاریخ ایران به طور خاص وقتی ما میگیم تاریخ روایی، منظورمون همه اون مواردیه که ایرانی ها تا میانه دوره قاجار، شاید تا دوران مدرن پیش از آشنا شدن با تحقیقات اروپایی، یا در مورد گذشته ایران پیش از اسلام خودشون در نظر داشت، در ذهن داشتند و به این ترتیب بود در واقع مجموعه آنچه که ما در مورد چهار سلسله پیشدادی و کیانی و اشکانی و ساسانی رو در نظر می گرفتیم طبق منابع خودمون، در تاریخ قالب تاریخ روایی ایران جا می گیرند. اما چرا به این تاریخ میگیم روایی؟ خودتون در ابتدای بحث خیلی خوب در مورد این مسئله صحبت کرده، اشاره کرده مسئله قصه.
ما تو فارسی الان به این تاریخ میگیم تاریخ روایی. خب یعنی مگه تاریخی هست که روایت نباشه؟ اولین سوالی که به بله. ذهن میاد همینه، میگیم مثلا ما تاریخی داریم که خارج از روایت باشه. این اصطلاح الان جا افتاده، شاید حتی تاریخ داستانی یا تاریخ حماسی کلمه های مناسب تری بتونن باشن برای این. از اونجایی که این تاریخ به این شکلی که عرض کردم با توالی این چهار سلسله برابر با اون چیزی که در حماسه ملی ایران به ویژه در شاهنامه فردوسی اومده، یعنی یه جورایی تاریخ حماسی ایران رو هم میشه پوشش بده. و کلمه حماسه میدونید که در زبانهای اروپایی کلمه اپیکه، یعنی در اصل معنی بله. روایی رو داده. ما به این تاریخ هم گفتیم تاریخ روایی ایران، در فارسی در مقابل تاریخ روایی ایران قرار دادیم. دلیلش هم این بوده که همه منابعی که این تاریخ رو بیان کردند خب منابع حماسی نیستند، برای همین ما حماسی رو نگفتیم برای این تاریخ، گفتیم روایی، که همون واژه اپیک رو به نوعی حفظ کرده باشیم، هم ارتباطش نداده باشیم به نوع ادبی حماسه به طور خاص. یه نکته ای الان به ذهن من رسید. اگه خاطرتون باشه مرحوم دکتر یارشاته وقتی که داشتن آن بخش مربوط به تاریخ روایی در تاریخ کمبریج رو می‌نوشتن، از عنوان تاریخ ملی استفاده کردن، نشنال استوری استفاده کردن. به نظر شما چه بچه تمایزی میشه بین این دو قائل شد؟ یعنی چه زاویه دیدی وجود داره که اون رو تاریخ ملی نام میبرند و این رو تاریخ روایی؟ هر دو یکی هستن، منظورم فقط زاویه دید متفاوت هستش. خیلی نکته خوبیه. مرحوم یارشاطر در اون نامگذاری به این نگاه کردند که پدید آورندگان اون تاریخ و مخاطبان اون تاریخ خود ایرانیان بودند. تاریخی بوده که ایرانیان برای خودشون در نظر گرفته بودند، ایرانیان برای خودشون قائل بودند. وقتی ما میگیم تاریخ ملی ایران، در واقع تاریخ ایران، تاریخ ایران پیش از اسلام به روایت ایرانیان. این بله خیلی مسئله مهمیه. وقتی ما میگیم تاریخ روایی ایران، یه خورده گسترده ترش هم میتونیم بکنیم دیگه. میشه مثلا یه سری روایات جانبی رو هم در نظر گرفت، مثلا اون چیزی که در نوشته های ارمنی هم اومده و مربوط بله به از لحاظ موضوعی در واقع مربوط به همین تاریخ ملی ایرانیان، گسترش یه خورده بیشتر میشه، ولی در اصل موضوع تفاوتی نداره. این هم خیلی مسئله مهمیه دیگه، که چیزی بوده که ایرانیان خودشون تعلیف کردن. چون مثلا ما وقتی در مورد ایران پیش از اسلام صحبت میکنیم، حالا در مورد ساسانیان منابع ایرانی هم زیاد داریم، ولی مثلا در مورد تاریخ پیش از ساسانی معمولا سراغ منابع و نوشته های غیر ایرانی ها میریم. درست. بعد حالا یه نکته خیلی جالبی پیش میاد که من در همون ابتدا هم عرض کردم، اون وقت چه تفاوتی با تاریخ در معنای اخص خودش داره؟ یعنی آن تاریخی که ما با اصول تاریخ نگاری از گذشته باش آشنا بودیم و در بین ایرانیان تقریبا میشه گفت مخفول مونده بودش. یه سوالی اینجا باز میشه مطرح کرد که وقتی میگیم تاریخ، کدام تاریخ؟ این یه مقدار اصلا این که تصوری که ما امروز از تاریخ داریم شاید بیش از همه تحت تاثیر جریان‌های فکری اروپای قرن 19 باشه، و حالا اون چیزی که اون نگاهی به تاریخ که میراث اوتو فان رانکه میدونیم، که میگن تاریخ بدان گونه که یک چیزی واقع شده، تاریخ قراره بازسازی کنه همون چیزی رو که واقع شده، یعنی خیلی بر مسئله واقعیت داره تاکید میکنه. و تا حدی هم شاید تاثیر گرفته باشه از نگاهی که جهانبینی که هگل داشته به فلسفه. میدونیم که تو فلسفه هگلی تاریخ خیلی نقش مهمی داره، مثلا از یه عده از ملت ها صحبت میکنه به نام ملت های بدون تاریخ. الان وقتی داریم از تاریخ صحبت میکنیم در مفهوم امروزی، اون نگاه فون رنکه‌ای رو اگر در نظر بگیریم، خب اون چیزی که ما به نام تاریخ ملی یا تاریخ روایی ایرانیان میشناسیم اصولا تاریخ نیست. اولین دلیلی که باعث میشه رد بشه اینه که جای جای این تاریخ، چه دوران ساسانی که متأخرترین بخششه، چه دورهای پیشدادی که پیشدادی و کیانی که بخشای قدیمی ترش هستن، ما همیشه داریم با بقایای فوق طبیعی از یه طرف مواجه میشیم، از یک طرف بخش های ابتدایی این هم که پیشدادی و کیانی باشن اصلا مدرکی نداریم که بتونیم بگیم این وقایعی که اینا دارن صحبت میکنن، این اشخاص اصلا وجود داشتن یا نداشتن.
از اون دیدگاه بخوایم نگاه کنیم، نه این تاریخ نمیتونه باشه، چون اون داره یه تعریف دیگه ای از تاریخ ارائه میده. منتها نکته اینه که ما امروزه واقعا تاریخ رو با تحقیقات حالا پست مدرن ها در قرن 21 ما میخوایم تاریخ رو در همون تعریف شاید بگیم تنگ و بسته ای که در قرن 19 و اوایل قرن 20 بوده قرار بدیم. اون تعریف به این منجر شد که ما در تاریخ ملی خودمون به دنبال این بگردیم هر جوری که شده این اشخاصی که اسمشون اومده رو یه جوری براشون ما به ازای واقعی پیدا کنیم در نوشته های غیر ایرانی ها. ولی خب شاید اصلا لزومی به این کار نباشه، چون اصلا شاید ایرانی های که این تاریخ رو به وجود آوردن اصلا نگاهشون به تاریخ چیز دیگه ای باشه، یه کلمه است ولی خب برداشت های مختلفی ازش وجود دقیقا. داره. اون موقع یه مسئله پیش میاد، تاریخ به نظر شما در دیدگاه ایرانیان باستان آیا بخشی از امری مقدس بوده؟ یعنی بله نگارش بله تاریخ بحثاً چه بخشی چیزی از امری مقدس بوده؟ ببخشید من این سوالو به این شکل مطرح میکنم چون میخوام یه پیش زمینه نظری هم در بحث ما شما لطف کنید بگنجونید. بله قطعاً چنین چیزی بوده، از دو دیدگاه میتونیم نگاه کنیم. تاریخی که ما داریم از ایران پیش از اسلام آغازش همون روایتیه که همون چیزیه که ما در کتاب مقدس ایرانیان و زردشتیان ایرانی اوستا داریم میبینیم، همون توالی رو که داریم در اوستا میبینیم در تاریخ داستانی و روایی خودمون داریم میبینیم. یعنی اصلا سرآغاز این تاریخ در یک متن دینی و متن مقدسه از یک طرف. از طرف دیگه کسانی که این متن‌ها رو به وجود آوردن، درسته که این متن‌ها در دوره از دوره اسلامی به دست ما رسیده، از متن‌های دوره ساسانی عملا چیزی به دست ما نرسیده، متنی که در دوره ساسانی به طور اخص تألیف شده باشه، اما اینها همه آدم‌های دوران پیش از مدرن بودند. و خب نظریه های مختلفی هست در مورد اینکه انسان پیش از مدرن چه نگاهی به تاریخ داشته. من ارجاع میدم به نظریه میرشا الیاده، اسطوره شناس رومانیایی، و نگاهی که اون به تاریخ داره که اون به طور کلی قائل انسان پیشا مدرن تاریخ رو در صورتی میپذیره، در صورتی واقعی میدونه که اعمالی که در اون تاریخ رخ میدن تقلیدی باشه از اعمال اشخاص قدسی. خب در غیر این صورت این واقعیتی نداره. خب نظریه الیاده سه تا ویژگی مهم داره که یکیش اینه که کلن در مورد اسطوره وقتی میخواد صحبت کنه میگه اسطوره یک امر تحویل ناپذیره. ما نمیتونیم بگیم اسطوره صرفا یک پدیده روانشناختی، صرفا یک پدیده توجیه طبیعیه، یا یک چیز اجتماعیه. هیچ تحلیل ناپذیره. نکته مهم دیگه ای که داره میگه که اساس اسطوره شناسی برای انسان پیشا مدرن و نگاهی که انسان پیشا مدرن اصلا به جهان داشته، خب تاریخ رو هم در بر میگیره، بنابر یک دیالکتیکیه میان امر مقدس و نامقدس. و تمام تلاش این انسان پیشا مدرن اینه که این امر نامقدس خودش رو بخواد یه جوری برگردونه به اون امر مقدس، شبیه کنه به امر مقدس. برای همین در انسان پیشا مدرن هر کاری برای انسان پیشا مدرن هر کاری که اون انجام میده تقلید از اعمالی که در ازل توسط ذوات قدسی انجام شده، توسط موجودات مقدس انجام گرفته. و خب به همین ترتیب وقتی به زمان هم میخواد نگاه کنه و در مورد گذشته هم که میخواد صحبت کنه و گذشته خودش رو که میخواد روایت کنه، تنها چیزی براش ارزش روایت کردن و به یاد سپردن داره که بتونه تقلیدی باشه از اون اعمال گذشتگان. و خب به همین ترتیب ما میبینیم که تاریخی هم که خود ایرانی ها، تاریخ ملی ایرانیان، تاریخ روایی ایرانیان، گسترش همین امر مقدس رو در پی داره. حالا میشه بیشتر در مورد این هم توضیح داد. اتفاقا این خیلی مهمه به نظر من، اگه لطف کنید بیشتر روی این موضوع صحبت بکنید، به خاطر این که یه مشکل خیلی بزرگی که در تاریخ نگاری ما وجود داریم هستش که حتی مورخین ما هم این اعتقاد رو دارن که ما پیش از اسلام تاریخ نگاری نداریم. به عنوان شاید جالب باشه، من یه خاطری خودم عرض کنم که من در کلاسی که داشتم تحت عنوان تاریخ نگاری در ایران، حتی تاریخ نگاری ایرانی هم نبود، تاریخ نگاری در ایران بودش، استاد محترم علناً اعلام میکردن ما در پیش از اسلام تاریخ نگاری نداشتیم، اگر داشتیم شما مدرکی بیارید، تاریخی ارائه بدین، کتاب مکتوبی ارائه بدین که ما تاریخ نگاری داشتیم. و با این دیدگاه اون موقع اون همونطور که شما فرمودید اون نظریه
سلب و بسته ای که بوده خب ترک میخوره. اون موقع میتونیم بگیم که انسان ایرانی هم پیش از اسلام تاریخ نگاری داشته، منتها با این دیدگاه. پس اگر لطف کنید یه مقداری این بحث رو باز کنید به این قدسی بودن تاریخ نگاری، که اصلا کلا تاریخ نگاری به عنوان یک متن قدسی نوشته میشده در ابتدا و بعد کم کم این تاریخ نگاری قدسی غیر قدسی شده، شاید از این منظر اگه نگاه کنیم خیلی جالبتر بشه بحث ما. یه نکته ای که باید در نظر بگیریم، باز در جوامع باستانی، مخصوصا جوامعی که بیشتر فرهنگشون شفاهی بوده مثل ایران باستان، میدونیم که ایران پیش از اسلام فرهنگ شفاهیش غالب بوده بر فرهنگ کتبی، نه اینکه کتابت نداشته باشند، اما کتاب متن مکتوب هیچ وقت منزلت متن شفاهی رو نداشته. اینو خب میدونیم، مخصوصا در مورد متون دینی هیچ وقت متن دینی نوشته شده منزلت اون متن دینی که خوانده میشده رو نداشته. این فرهنگ شفاهی به هر حال فرهنگ برتر بوده، اگر نگیم غالب بوده به هر حال فرهنگ برتر بوده. در بین این فرهنگ ها وقتی نگاه در مورد گذشته صحبت میکنیم، تفکیک اسطوره و حماسه و تاریخ و اینها از هم خیلی کار ساده ای نیست. این تفکیکیه که ما انسان های این دوره، ما انسان هایی که ما الان آدم های دوره مدرن هم از لحاظ تاریخی، نه در مورد کشور خودمون الان تاریخ شاید دوره مدرن هم نباشیم دیگه، دنیا یه جاهایش از مرحله مدرن هم گذر کرده، ما ها داریم این طبقه بندی ها رو انجام میدیم و اینها مولود دنیای مدرنه که این تفاوت بین اینها قائل بشه. خودشون چندان تفاوتی قائل نبودن. زمانی میخواستن تفاوت رو قائل بشن که در واقع اون اسطوره که حالا در دیدگاه الیاده، من اینجا بیشتر اصلا میخوام تاکید کنم بر دیدگاه الیاده چون خیلی همخانه با اتفاقی که در کشور ما افتاده بود، برداشت که ایرانیان از تاریخ داشتن، اسطوره مهمترین ویژگیش اینه که امر مقدس رو داره روایت میکنه. زمانی اینها بین اسطوره و تاریخ تفاوت میذاشتن که اون اسطوره قداست خودش رو از دست میداد. مثلا در دوره اسلامی میبینیم یه عده از مورخان مسلمان شک میکنن به این داستان ها. یکی مثل یعقوبی کلا تاریخ پیشا ساسانی رو نقل نمیکنه، باور نمیکنه اینا رو. یکی مثل مطهر بن طاهر مقدسی میگه که اگر این چیزایی که اینا میگن درست بوده، اینا لابد پیامبر بودن، کسانی که ایرانیان دارن ازشون صحبت میکنن، خب چون تو ذهن اون امر قدسی گره خورده بوده با اسلام. یه همچین اتفاقی میفته، ولی خب برای ایرانیان زردشتی حداقل در دوره ساسانی که زردشتی بودن، آنچه که به عنوان گذشته اینها بوده همون امر مقدس بوده. تفاوتی بین این یه نکته خیلی جالبی اشاره کردین و این پیامبر دانستن پادشاهان پیشا تاریخی ما هستش. در بسیاری از متون اسلامی روی این موضوع تاکید میشه که اینها اولا معادل سازی میکنن یا با شخصیت هایی که در اسرائیلیات اومده یا شخصیت هایی که در قرآن بهشون اشاره شده و نهایتا در بسیاری از مواقع اینها رو مستقیما پیامبر قید میکنن در متون تاریخی. نکته بسیار جالبی اشاره کردین. یه نکته پیش میاد که آیا به نظر شما انسان ایرانی که داشته این الگوهای اسطوره‌ای رو درست میکرده، حالا دانسته یا نادانسته، به نظر میرسه که نادانسته هستش، آیا این در ساخت باورهای دینی خودش این اعتقاد رو داشته که آن جهان، آن کیهان ازلی رو داره توی جهان خاکی بازسازی میکنه؟ اون بله، چیزی که اینو داشته، اون تصویر جهانی یا آن چیزی که مثلا الیاده بهش میگه ایماگو موندی، آیا میشه گفتش با این دیدگاه داشته اون جهان رو میساخته؟ دقیقا داشته همین کارو میکرده. خب هر ملتی اسطوره خاص خودش رو داره، اسطوره مرکزی خاص خودش رو داره. مثلا حالا باز بخوایم به خود الیاده ارجاع بدیم، الیاده میگه برای سامی های یهودی و مسیحی اسطوره مرکزی اسطوره هبوته، یک دوران یک بهشتی وجود داره، انسان از اون رانده میشه. برای ایرانی ها اسطوره مرکزی اسطوره یورش شر به عالم ما، به جهان خیره، چون جهان در باور زرتشتی سراسر خیره، شر به این میتازه و نبرد بین خیر و شر و جایگاه انسان توی چنین نبردی اینه که انسان باید انتخاب کنه که در جبهه خیر قرار بگیره. حالا این ماجرا خب ابتدای آفرینش رخ میده در باور ایرانیان. اول اهورامزدا هست، جهان روشنی رو داره، اهریمن میاد این جهان روشنی رو میبینه و حمله میکنه به این جهان روشنی.
روایتی که اینها در از تاریخ دارن که یک روایت زمانمندی هم هست، روایت ایرانی، روایت 12,000 ساله است، کشاکش در واقع دائمی بین این هاست. حالا این نبرد اهورا و اهریمن، خب اولیش ویژگی داره. اهورامزدا مستقیما با اهریمن نمی جنگه. میدونیم که یک دعای اهونور رو میخونه و اهریمن 3,000 سال بیهوش در بن دوزخ میفته. اما بعد از اون عملا دیگه مظاهر اهریمن، چون اهریمن وجود مادی نداره، یک اشخاصی که حالا یا انسان هستند خودشون به جبهه اهریمن پیوستند یا هیولاهایی هستند که در واقع به وسیله اهریمن وجود اومدن، مثل اژدهاک یا ضحاک، اینها دارن دائما جورش میارن. قلمرو خیر کجاست؟ قلمرو خیر همون قلمرویه که اینها ایران در نظر میگیرن و خب گاهی اصلا هیولا رو در مفهوم فلسفیش که به کار نمیبریم، در مفهوم دیو. نه مانستر، مانستر بله. موجودات وحشتناک دیوانندی هن که اینا ساخته اهریمنن و اینا حمله میکنن دائما. حالا انسان ها دارن با اینها میجنگن. اولین کسی که با اهریمن جنگید اهورامزدا بودش. کسی که در سراسر روایت ایرانیان از تاریخ ملیشون داره با این مظاهر اهریمن میجنگه، در واقع شاه بنیان گذاره. خب اون روایت رو یه عده ای از اسطوره شناسان که اتفاقا محققان اسطوره های هندو اروپایی هستن، اون نبرد اهورا و اهریمن رو هم یک باستابی از اسطوره اژدهاکشی در نظر گرفتن و دلایل زبانی هم حتی از متن اوستا ارائه دادن. مثلا اصلا واژه هایی که داره به کار میره تو اوستا نشون میده که اینم میشه حالا نوعی از اژدهاکشی به وجود آورد، به نظر آورد. ولی اگر حالا از خود اهورا و اهورامزدا و اهریمن هم بگذاریم، باقی واقعا عناصری از اسطوره اژدهاکشی رو دارن. شاه بنیانگذار یک اژدهای، یک دیوی، یک موجود شری که حالا اژدها میتونه مظهر اون باشه، اون رو از بین میبره و یک چیز نوعی به وجود میاره، یک بنیان نوعی رو در جهان به وجود میاره. از هوشنگ شروع کنیم. در تاریخ پیشدادیان اولین کسی که لقب پیشداد دارم خود هوشنگه. هوشنگ انتقام سیامک رو میگیره، سیاه دیو پسر اهریمن رو میکشه. تهمورس رو داریم. تهمورس خب تو روایت شاهنامه ای جنگی نداره، ولی خب تو خود اوستا و روایت هایی که باز به متون دوره اسلامی رسیده یا در متون زردشتی، اهریمن رو مغلوب میکنه، به قالب اسبی در میاره، 30 سال سوار اهریمن میشه. جمشید رو داریم. جمشید درست توسط ضحاک کشته میشه، ولی باز روایت متأخرتری داریم که اهریمن رو فریب میده. تهمورس که کشته شده توسط اهریمن، اهریمن رو بلعیده در این سواری ها وقت در قالب اسب بوده، اهریمن رو فریب میده، جسد اهریمن تهمورس رو از بدن اهریمن در میاره. جمشید و بعد ضحاک رو داریم که خب فریدون شاه اژدهاکش علی اطلاق، ضحاک رو میکشه. خب بنیانگذاری اینجا دیگه به طور اعلی خودش رو نشون میده، با تقسیم جهان بین سه پسر فریدون. در دوره پیشدادی، اواخر دوره پیشدادی، در مورد منوچهر کمی این ضعیف‌تر میشه، ولی خب به هر حال سلم و تور هم کسانی هستن که به جبهه اهریمن پیوستند با کشتن ایرج. با کشتن سلم و تور منوچهر هم به نوعی داره این کار رو تکرار میکنه. به دوره کیانی میرسیم. ابتدای دوره کیانی حمله افراسیاب رو داریم به ایران. چندین حمله میکنه، از اواخر دوره پیشدادی شروع میشه. اوایل دوره کیانی یه مقدار این ضعیف‌تر میشه وقتی کیقوباد به شاهی میرسه. خب میدونیم افراسیاب هم خصوصیات اژدها رو داره. باز در متون دوره اسلامی اومده که چشمه ها و قنات ها رو افراسیاب پر میکنه. میدونیم که در فلات ایران یکی از ویژگی های اژدها ارتباطش با خشکیه. بعد ادامه پیدا میکنه، افراسیاب دیگه اون چهره اژدها وش اسطوره های ایرانی میشه. در ادامه کیانیان کیخسرو رو داریم که میجنگه با افراسیاب و حتی اسکندر هم همچین چیزی رو داره. اسکندر هم به هر حال داستان اژدهاکشی رو داره. اسفندیار در طی هفت خانش اژدهاکشی رو داره. اینا از تبار شاهان هستن. کسی که نداره، یکی از شاهان منفوره تقریبا تو تاریخ روایی ایران، بهمن، که میبینیم داستانی هم از خودش نداره. داستانش به طور کامل با اسرائیلیات مخلوط شده. در اون داستانی که در حماسه ایران و تاریخ روایی ایران داره، شخصیت منفوریه که خاندان پهلوانان سیستان رو نابود میکنه و اتفاقا آدمی که در اژدهاکشی شکست میخوره، اژدها اون رو میکشه. به دوره هایی که حالا اصطلاحا من تو گیومه میگم تاریخی تره که میرسیم، اردشیر رو میبینیم، کرم هفتواد رو میکشه. باز در دوره ساسانی داره این اژدهاکشی تکرار میشه.
بهرام گور واقعا به سراغ اژدها میره، خسرو انوشیروان با مزدکیان میجنگه و خب خسرو پرویز آخرین پادشاهیه که این اسطوره رو قراره در موردش داشته باشیم، داستانش با بهرام چوبین که عملا اونجا دیگه داره این اسطوره ضعیف میشه، داره خود اسطوره زدایی میشه. روایت هایی که در مورد بهرام چوبین داریم دیگه کاملا در قالب اون نبرد شاه بنیانگذار با اون دشمن اژدهاوش در نمیاد. بسیار گزارش جامع و کامل و مختصر و وافی بودش. عرض کنم فقط یه نکته، داشتیم میفرمودیم مقایسه افراسیاب با اژدها، میخواستم بگم نسل سری شاهنامه همینه، وقتی که اولین بار رستم میخواد با افراسیاب بجنگه، پدرش وقتی داره پسرش رو نصیحت میکنه دقیقا همینه میگه، میگه که آن ترک نر اژدهاست، میگه اون ترک اژدهایی نری هستش. در مورد افراسیاب میگه تورانی ها رو با ترکان برابر میدونست. خب اون موقع باز هم یک سوال دیگه حالا برای من پیش میاد و اون این هستش که خب حالا ما دونستیم که تاریخ روایی چی هستش، چه ویژگی هایی، هنوز ویژگی هاش که فکر میکنم جای بس بیشتر داره، اما قبل از اینکه به ویژگی ها برسیم میخوایم به منابعش برسیم. به نظر شما چه منابعی رو ما میتونیم به طور مشخص ذکر کنیم، یا چند دسته از منابع رو میتونیم ذکر کنیم که در اون به تاریخ روایی اشاره شد؟ خب ما اگر از متون از خود اوستا بگذاریم که سرچشمه این هاست، میدونید که در مورد تاریخ روایی ایران و در مورد حماسه ملی ایران، اینو بیشتر در مورد حماسه گفتن ولی در مورد تاریخ روایی هم صادقه، سه جریان اصلی رو در نظر میگیرن. یکی جریانی که از اوستا داره میاد، در واقع چارچوب این تاریخ رو داره شکل میده، اون توالی شاهانیه که در اوستا اومده. بهترین نمونهش رو میشه در یشت 19 هم زامیاد یشت دید، این رو به عنوان کسانی که صاحبان فره هستند، حالا با به دست آوردن این فره کیانی چه کارهایی که انجام دادن. یکی اونجاست که ما این توالی رو میبینیم. یه جریان دومی داریم، اون جریان دوم بخشی شاید در اوستا، باز یه بخش خیلی کمش در اوستا سرچشمه داشته باشه، جریان داستان پهلوانانه، پهلوانان دربار این شاهان که پهلوانانی هستن که در دربار حاضرن، که یکی از اینا مثلا طوس نامش در یشت پنجم آبان یشت هم اومده، در اونجا حضور داره. اما قسمت اعظم اینها در دوره های احتمالا در دوره اشکانیان به تاریخ ملی ما اضافه شدند، یا به هر حال میدونیم که اینها ارتباطی با خاندان های پارتی دارن که در تاریخ ایران تأثیر گذار بودن، اگر حالا مستقیما در دور اشکانی هم اضافه نشده باشه این داستان ها. اسامیشون هم اینها رو نشون میده دیگه، نام قارن رو داریم، اون خاندان معروف قارن پهلو، گیو و گودرز رو داریم، بیژن رو داریم، بیشتر هم گودرزیان هستند که در شاهنامه هم خیلی خوب اینا نقش دارن و داستان هایی هم از اینها نقل شده. و خب داستان هایی که از اینها نقل شده و شخصیت اینها رو معمولا باستابی از وقایع و داستان های این خاندان های پارتی میدونن. بخش سوم که شاید خیلی هم مهم باشن و خیلی هم زایا باشه، چون روایت های بعدی که ما از حماسه ملی ایران داریم در مورد اینهاست، کسانی هستن که معروفن پهلوانان سیستان. اینها هم یک پاشون در اوستاست، یک پاشون در دوران در مورد در خاندان های پارتی که ما از دوران اشکانی در تاریخ ایران می‌بینیم، و یک پاشون در مورد اسطوره‌های سکایی و فرهنگ سکایی. و خب معروفن به خاندان پهلوانان سیستان یا خاندان رستم، معروف‌ترینشون خود رستمه، پدرش زاله و خب فرزندان و برادران رستم، شغاد و زواره و سهراب و فرامرز و حالا در متون دیگه بانو غیر متون غیر شاهنامه‌ای بانو گشسپ و امثال اینها. اینها سه جریان هستند. حالا در مورد اینها داستان‌های اینها رو اگر بخوایم جایی پیدا کنیم، وقتی متون پیش از اسلام نگاه می‌کنیم خیلی روایات کاملی از اینها پیدا نمی‌کنیم. مثلا در مورد یکی از این جریان‌ها، در مورد جریان اوستایی، ما متن یادگار زریران رو داریم که در پیش از اسلام نوشته شده، یا در کتاب بندهش، حالا بندهش کاملا هم پیش از اسلام نوشته نشده، بر مبنای زبان خطش میگیم مال پیش از اسلامه، فصلی داریم به نام گزندی که هزاره به هزاره به ایران شهر رسید، که به نوعی همین تاریخ روایی رو داره میگه در قالب همون اسطوره‌ای که عرض کردیم خدمتتون، هم اسطوره مرکزی. اما منابع اصلی اینها که به دست ما رسیده منابع دوره اسلامیه. اینم خیلی نکته مهمیه، یعنی کسانی هم که یه عده‌ای که میخوان
تاریخ نگاری ایران پیش از اسلام رو نفی کنن، شاید ناخودآگاه سراغ به همین مطلب هم توجه داشتن که خب ما منبع پیش از اسلام نداریم. اما از طرف این منابع دوره اسلامی اکثرشون تاکید کردن که ما از یک متن دوره ساسانی استفاده کردیم به نام خدای نامک. در مورد خدای نامک تحقیقات خیلی زیادی شده. چیزی که حالا بیشتر مورد اجماعه، چون اختلاف نظرهای زیادی هم در این حوزه وجود داره، چیزی که بیشتر مورد اجماعه اینه که دو تحریر از این وجود داشته. تحریری بوده که دستپخت موبدان و دین مردان بوده، جنبه های دینیشو برجسته تر کرده، و تحریر یا تحریرهای دیگه‌ای بوده که جنبه‌های دینی کمتر شده و داستان‌های پهلوانی در اون بیشتر شده. بقیه به نوعی حالا همه یا در واقع یک سرچشمه‌ای که همه این متون دوره اسلامی از این آب خوردند. دو تا از مهمترین منابعی که در دوره اسلامی می‌بینیم، یکی شاهنامه فردوسیه، یکی تاریخ طبریه، که اینها خیلی مفصلند و خیلی جزئیات بیشتری دارن، از این لحاظ خیلی مهمه. منابع دیگه ای که بخوایم در موردشون صحبت کنیم، مثلا کتاب اخبار و توبال ابو حنیفه دینوریه، همون تاریخ یعقوبی رو ما داریم، کتاب های دیگه ای رو داریم که حالا به هر حال یا تحت تاثیر شاهنامه قرار گرفتن یا تحت تاثیر تاریخ طبری قرار گرفتن، اما گاهی روایت های دیگه ای رو هم نقل کردن، و چه بسا این روایت ها روایت های محلی بوده، یعنی در یک منطقه خاصی از ایران در مورد این اشخاص این روایت بر سر زبان ها بوده و اینها نقل کردن. مثلا در مورد حالا در بخش کمتر اسطوره‌ای بخوایم صحبت کنیم، در مورد تاریخ ساسانی، در مورد خسرو انوشیروان و مزدکیان یا قباد و مزدکیان، مثلا دو جور روایت داریم. یه عده زادگاه خسرو انوشیروان رو در نیشابور خراسان قرار میدن، یه عده کلا در مورد خوزستان دارن صحبت میکنن، ولی دو منبع اصلی این دو هستند. و من اینجا حالا فرصت میخوام که نقل کنم از مرحوم یارشاطر، یه مقایسه خیلی خوبی در مورد بین شاهنامه و تاریخ طبری رو انجام میدن در مورد این منابع تاریخ روایی ما. میگن که شاهنامه در واقع همون الگویی که تاریخ نگاری ایرانی داشته رو حفظ کرده. خب تاریخ نگاری ایرانی هم ایرانی ها هم ایرانی زبان ها هم به هر حال به زبان هندو اروپایی سخن میگفتند و از همون الگوهای هندو اروپایی استفاده کردند. وقتی میخواستن تاریخ رو بگن و همون شیوه های مرسومی که بین اقوام هندو اروپایی دیگه بودن تاریخ رو میگفتن، یعنی به نوعی در قالب شعر حماسی می آوردن و به نظر خودشون منافاتی هم با تاریخ بودنش نداشته، اصلا منافاتی نداشته. من میتونم در ادامه مثال های از یونان باستان بیارم که واقعا به نظر مخاطبان قرن چهارم پیش از میلاد به نظر خیلی هاشون این چیزی که در حماسه های هومری اومده خیلی تفاوتی با تاریخ نداره. یه عدهشون درست شک میکردن، ولی خب برای خیلی ها این پذیرفتنی بوده. و طبری بوده که خب طبری میدونیم که محدث بوده، اصلا خودش واضحه یکی از فرقه های اهل سنت بوده، به روش اهل حدیث این تاریخ رو آورده. این دوتا خیلی منابع مهمی هستند در دوره اسلامی و چیزهایی که در دست داریم. حالا امثال یعقوبی و اینها هم هستند که رویکردهای متفاوتی دارند. من اینجا از شاهنامه ابو منصوری گذشتم، چون شاهنامه ابو منصوری هم حالا طبق تحقیقاتی که انجام دادم با فقط مقدمش مونده و خب خودشون به نظر میرسه اون هم به هر حال برای یک تحریری از خدای نامه متکی بوده، علاوه بر چند منبع دیگه به هر حال متکی بوده بر تحریری از خدای نامه. کتاب اصلی هم خدای نامه است که چیزی ازش به دست ما نرسیده. چیزی که جا انداختم و خب شاید مهم باشه، کتاب سنی ملوک الارض و الانبیاء حمزه اصفهانیه، بله، که خیلی هم کتاب مهمیه و شاید بیشتر اطلاعات بله در کنار مسعودی به خاطر بله مسعودی که کتاب حمزه اصفهانی که اطلاعات خیلی خوبی در مورد این متن خدای نامه به ما میده و تحریرهای مختلفش، و مسعودی علاوه بر این که حالا اشاره میکنه به اینها، از منابع دیگه ای صحبت میکنه که خب باز امروزه از بین رفته، ولی وجود همین نامشون و یک اشاره مختصری به محتواشون نشون میده که ایرانی ها اتفاقا داستانهای خودشون نقل میکردند. یکیشون کتابی هست که تصحیح کردن مصححان دوره معاصر، فکر میکنم کریستنسن و اینا این نام رو پذیرفتن، کتابی است به نام سکیسران که کلن داستانهای خاندان رستم میگن در این بوده در اصل، و به معنی سران سکاییه در واقع نام این کتاب.
اونجا هم میدونیم یه روایتی از داستان رستم و اسفندیار بوده، داستانهای از انتقام خون سیاوش بوده، این کتاب ها رو داریم. در کنار همه اینها اگر به الفهرست ابن ندیم نگاه کنیم که تقریبا اونم قرن چهارمه، هم تقریبا حالا هم عصر میشه حسابش کرد با مسعودی، خیلی از کتاب ها رو نام برده که به دست ما نرسیده. بر همون اساسه که امثال کریستنسن اتفاقا میگن ایرانی ها به شدت به داستان های تاریخی علاقه داشتند و خیلی کتاب های متعددی هم با وجود اینکه فرهنگ شفاهیه، کتاب های متعددی هم در این مورد تألیف کرده بودن، منتها خب به دست ما نرسیده و این درست نیستش. حالا چون به دست ما اینها نرسیدند یا با تصور ما، تصور امروزی ما از تاریخ یکسان نیستن، ما بگیم ایرانی ها تاریخ نگاری نداشتند. دقیقا. اونها تاریخ، این مسئله مهمیه دیگه، اونها تاریخ رو در واقع در قالب داستان تاریخی میدیدند، ما امروزه داریم بین اینا فرق میذاریم. واقعیت اینو من فکر میکنم در خود یونان هم به همین شکل بوده، همونطور که خودتونم اشاره کردین در یونان، در ارمنستان شما مثلا کتاب تاریخ ارمنیان موسی خورنی رو میبینید، بخش بزرگی از این به داستانهایی اتکا میکنه که سندیت تاریخیش هنوز قطعی نشد. بسیار عالی بود. ولی در بین دستبندی های تاریخ نگاری، یعنی ریشه های تاریخ روایی که اشاره میفرمودین، بعد نیدم یادی کنیم از زنده یاد دکتر احمد تفضلی و دستبندی بسیار جذاب و جالبی که ایشون انجام دادن. خب به هر حال بنده از علاقمندان آثار ایشون هستم و شما هم خب به هر حال ادامه دهنده راه ایشون هستیم. به نظر شما این دستبندی آقای دکتر تفضلی آیا یک دستبندی کرونولوژیک هم هستش در داخل خود متن شاهنامه به عنوان یک اثر اصلی که تاریخ روایی نشون میده؟ یعنی میتونیم بگیم بخش نخستین شاهنامه که بخش اسطوره‌ای هستش، آن چیزی هستش که موبدان برای ما بر جای گذاشتن، یا حداقل اسکلتش، چارچوبش، بخش حماسی توسط دبیرانی نوشته شده که از خاندانهای بزرگ حمایت میکردن، و بخش تاریخیش در واقع به طور اخص میشه گفت تاریخ ساسانی، آن چیزی هستش که دبیران درباری نوشتن. آیا این تقسیم بندی تا حدی قابل قبول هست از نظر شما به عنوان متخصص اینا؟ شاید امروزه بشه در مورد اینا یه خورده تشکیک کرد با این نگاه دوباره‌ای که ما می‌خوایم به منابع کنیم، شاید بشه یه تشکیکی هم در مورد این البته انجام داد. این اصل، خب این تقسیم بندی که ایشون انجام دادن تا یه حدی متکی بر اون تقسیم بندی که برفلس انجام داد در مورد سه بخش اسطوره‌ای و پهلوانی و تاریخی شاهنامه، از این جهت من میگم تشکیک می‌کنیم که خب همون ماجرای اینه که ما تاریخ رو دوباره به چی داریم اطلاق میکنی. آیا در داستانهای بخش پهلوانی شاهنامه ما هیچ ردپایی از تاریخ نمیبینیم؟ خب ما میدونیم وقتی میگیم انسان پیشا مدرن داره همه چیز رو در قالب اسطوره میبینه، چیزی به نظرش تاریخ هست و به واقعیت نزدیک در قالب این اسطوره باشه، خب اگر چیزی رو هم بخواد، تاریخی رو هم بخواد، یعنی واقعی تاریخی رو در واقع بخواد نقل کنه، احتمالاً میاد اینو نسبت میده به این اشخاص اسطوره‌ای، میتونه همچین کاری رو انجام بده. خب نولدکه مثلا مثالی میزنه از داستان نوذر در شاهنامه که نوذر به دست افراسیاب کشته میشه و اینطور میگه که این یه باستابی میتونه باشه از کشته شدن پیروز ساسانی به دست هیاتله. خب میدونیم دوره ساسانی تورانیان و اقوام زرتشت آسیامیانه رو برابر گرفتن. حالا اینکه چقدر اینها برابر بودنشون درسته، اون یه مسئله دیگه است. واقعا باید معیارهایی داشته باشیم و مورد به مورد بررسی کنیم. از این جهت یه خورده شاید بشه در مورد این تشکیک کرد. اما اینکه اینها به دست چه کسانی نوشته شدند، یه مقدارش شاید تا یه بخش قابل قبول باشه، چون اون بخش اساطیری که میگن به دست موبدان در واقع نوشته شده، بخشیه که خب تقریبا بیشتر از همه متکی بر منابع دینی، چون بیشتر از همه با بخش مسئله آفرینش سر و کار داره. از طرف دیگه تو همون بخش اساطیری میرسیم به داستان نبرد منوچهر و سلم و تور. ببینید خب در تاریخ روایی ما، در منابع تاریخ ملی ما، پیشدادیان پایتختشون شمال ایرانه، دشت تمیشه و اطراف بابل و اطراف بابل و مازندران. خب
چه کسی اینها رو در اونجا قرار داده؟ آیا خاندانهایی نبودند که خودشون رو احتمالاً از اعقاب فریدون میدونستند، از اعقاب منوچهر میدونستند؟ یعنی همه رد پای همه اینها رو شاید بشه دید در این یه موارد. تشتت آرایی هم وجود داره، به خاطر اینکه بعضی اوقات به استخر اشاره میشه، بعضی اوقات به همون چیزی که شما فهمید، مثلا در داستان پرتاب تیر آرش، بله فرمایش شما کاملا درسته، اما در خیلی از مواقع ما میبینیم به استخر اشاره میکنن، ناخودآگاه ذهنیت آن مورخ ابتدایی مشوش بوده. و بعد به این توجه کنیم که خود جایگاه فریدون اصلا مشخص نیستش، ایرانی هست، ان ایرانی هست، از کجا اومده، در کجا زندگی میکنه، به خاطر اینکه اشاره میشه در ورنه چارگوش زندگی میکرده که ورنه چارگوش هم یه مقداری خارجتر از محدوده ایرانویج یا آن قسمتی بوده که میتونیم با ایرانویج، حالا چه در سیستان در نظر بگیریم چه در خوارزم در نظر بگیریم، به هر حال جزء ایرانویج به حساب نمیاد. بله دقیقا همچین مسئله هست. من عرضم اینه وقتی ما یه روایتی رو داریم که اتفاقا خب تکرارم زیاد میشه که باز اینها رو میبره در شمال ایران جای میده، این بر چه چیزی متکیه؟ خب اصلا فریدون میدونیم شخصیت هندو ایرانیه دیگه، توی اوستا سراتوانه پسر آسپیه و توی هند تریتاپتیه، این شخصیت رو به هر حال یک دوره ای میبرن در شمال ایران جا میدن. این روایت به خیلی از منابع بعدی هم میرسه، از جمله مثلا به شاهنامه هم میرسه این روایت. اون موقع ما در مورد چی صحبت میکنیم؟ آیا خب اینجا طرفداران یک خاندانی که در شمال ایران داشتن حکومت میکردن، آیا همچین چیزی رو به این شکل نشون به این شکل در واقع تحریر نکردند؟ یا خب حالا از همه بارستر تو همون دوره ساسانی برسیم به همین داستان بهرام چوبین. در مورد بهرام چوبین در واقع دو تا داستان متضاد داریم میبینیم، نه فقط منابع ایرانی، اون روایت هم که تئوفیلاکتوس داره از داستان بهرام ارائه میده رفتاره همدلانه نیست با بهرام، از طرف دیگه تو بعضی از متون این روایت همدلانه ای از داستان بهرام داریم. خب بهرام هم میدونیم که از خاندانهای پارتی بوده، وابسته به خاندانهای پارتی بوده در همون دوران ساسانی. یعنی یه جایی ما در واقع داریم با تعدد روایت ها مواجه میشیم، این رو هم باید در نظر بگیریم. اگر بخوایم بگیم مثلا فلان روایت رو حتما کاتبان درباری نوشتن، گاهی داریم روایت متضاد داشته هم جایی در جای خاصی میبینیم. باید ببینیم آیا میتونیم روایت مسلطی تعیین کنیم. آن چیزی که مسلمی هستش که بهرام در مناطق شرقی تر ایران، یعنی هر چقدر به سمت شرق میرفتیم شخصیت محبوب تری میشد. به این دلیل عرض میکنم، چون به عنوان مثال در دوران اسلامی سامانیان خودشون رو از نسب مستقیم بهرام میدونستم، این بسیار عجیبه که برخلاف بقیه پادشاهان دوران اسلامی یا امرای دوران اسلامی که سعی میکردن تبار ساسانی برای خودشون جلب کنن، حتی بعضی وقت به شکل مسکی مثلا ترک تبارانی بودن که ادعای تبار ساسانی میکردن مثل محمود غزنوی، سامانیان چنین کاری نمیکنن، به طور مشخص قید میکنن که ما از تبار بهرام هستیم. و خب با این دیدگاه اگه نگاه کنیم، اون فرضی که شما میفرمایید قوی تر خواهد شد، یعنی که ما همزمان دو رشته روایت داریم، روایتی که توسط دربار نوشته میشده، بهرام به عنوان یک خائن بوده، و روایتی که در قسمت های شرقی تر عمدتاً ظاهراً رواج داشته و بهرام یک قهرمان بوده. و اتفاقاً تأثیر بر روی متن شاهنامه ما میبینیم، یعنی در خود شاهنامه بهرام قهرمانی هستش که خود خسروپرویز ازش تجلیل میکنه در نبرد با رومیان. بله همدلی با بهرام رو میبینیم در شاهنامه هم. دقیقا. این مسئله خیلی مهمیه. یعنی ما اگر میگیم که کاتبان درباری نوشتن، کدام روایت از کدام داستان رو کاتبان درباری نوشتن؟ یه مثال دیگه، حالا چون جزء داستانهای مورد علاقه من هست در حماسه ملی ایران، داستان سقوط سیستان رو در نظر بگیرید. خب روایت شاهنامه رو داریم، همدلانه هست با پهلوانان سیستان، اما خیلی روایت کوتاهیه. و درسته بهمن منفوره، اما انقدر کوتاهه که منفور بودن بهمن خیلی اصلا به چشم نمیاد. روایت بهمن نامه ایرانشان رو داریم، اونجا بهمن اسفندیاران رو، یعنی بدترین رفتاری که میشه با یک شاه در کل تاریخ روایی ایران کرد با بهمن کرده. فردیست به شدت ناسزاوار و گاهی اصلا بی بهره از ویژگی هایی که یک شاه باید داشته باشه. داریم باز این تضاد رو میبینیم. هیچ کدوم اینا رو احتمالا کاتبان درباری ننوشتند.
و میدونید خب اتفاقا ساسانیان خودشون از اعقاب بهمن میدونستن دیگه، از اعقاب ساسان پسر بهمن میدونستن. عملا ما اصلا هیچ روایت همدلانه ای از این شخص نداریم. آنچه در مورد این شخص داریم داستانهایی که مربوط به سقوط سیستان و داستانهایی که حالا با اسرائیلیات همراه شدن و در مورد حمله به در مورد یهودیانی هستن که اسارت به بابل اومدن. این عملا روایت درباری باقی نمونده، در حالی که خب اگه داستان سقوط سیستان رو احتمالا خیلی از مورخان از جمله مرحوم شهبازی حدس میزنن احتمالا ربطی داره به فتوحاتی که اردشیر بابکان تو اون نواحی انجام داده، ولی تقریبا روایت همدلانه وجود نداره براش. یعنی ما نه فقدان روایت درباری داریم اینجا. یه نکته برای من پیش میاد، شما در مورد خسرو انوشیروان فرمودین که یکی از خصلت‌های که به خسرو انوشیروان انتقال داده شده اژدهاکشی، من اشتباه متوجه نشدم؟ خب در مورد خسرو انوشیروان خیلی نمادین این اتفاق افتاده. خب اژدهاکشی بهرام رو که خوندیم در موردش تو متون مختلف، اما خسرو انوشیروان در ابتدای سلطنتش با مزدکیان روبرو میشه و این مزدکیان رو میکشه. در مورد عقاید مزدکیان تو متون دوره اسلامی زیاد گفته شده، معمولا هم ناهمدل بودن با مزدکیان و در بعضی از یکی از ویژگی های خیلی معروفی که به اینها نسبت داده که اینها طرفدار اشتراکی بودن ثروت و اشتراکی بودن زنان بودند. بله. و در بعضی از این متون در وقتی به شرح پادشاهی ضحاک میرسن همین خصوصیات رو به ضحاک نسبت میدن. این خیلی ظریفان است. بس ما مرحوم بهار هم یه جایی بهش اشاره کرد. بله ببخشید. بله. متوجه نشدم جمله آخری که فرمودید. خیلی ظریفانه این کار رو کردن. مرحوم بهار هم یه اشاره کوتاهی به این مسئله کرده که این ضحاکی که ما تو متون عربی گاهی میبینیم طرفدار ثروت اشتراکی و طرفدار اشتراکی بودن زنانه، که حالا مثلا شاملو همون متن رو سخنرانی معروف رو به دفاع ضحاک کرد، این ضحاک هیچ پایه‌ای و هیچ اصلی در نوشته های پهلوی و نوشته های متقدم تر نداره. چطور داره این ضحاک به وجود میاد؟ قرار مزدکیان منفور بشند. بنابراین انوشیروانی که داره مزدکیان رو از بین میبره، مزدکیانی که مهمترین خصلتشون، مهمترین ادعاشون همون ادعایی که در زمان ضحاک بودن، انگار یک بار دیگه داره در جایگاه فریدون اژدهاکش ظاهر میشه. خیلی نمادینه در واقع. درست. اما تو بین پادشاهان ساسانی خانم دکتر، فکر میکنم تنها پادشاهی که به طور مشخص، حالا اگه داستان کرم هفتواد کنار بذاریم که کرم نه اژدها، البته یکی دو بار در شاهنامه اشاره میشه که این یک نوع اژدهایی هستش، پیکره سیاهی داره، بزرگ هستش و خوراک بسیار زیادی داره، اما به هر حال کرم ازش نام برده میشه، اما تنها پادشاهی که در بین ساسانیان اژدهاکش هستش و اتفاقا دو بار هم این کار رو انجام میده بهرام گور هستش. این شخصیت بهرام گور به نظر شما به چه شکلی میتونیم بررسیش کنیم؟ بهرام گور توی متون که به دست ما رسیده جز محبوب ترین شاهانه و خب خیلی جالبه چرا این اتفاق در دوره بهرام گور میفته. از طرف دیگه اتفاقا بهرام گور خیلی خصوصیات شاه بنیانگذار رو هم نداره. این نکته جالب توجهیه، برخلاف اردشیر، برخلاف خسرو انوشیروان، بنیانگذاری خاصی هم نداره. به نظر میرسه که از دو جنبه این در مورد بهرام اتفاق افتاده. یکی این که بهرام خیلی شخصیت محبوبی بوده، شاید من تو باید بیشتر مداقه کنم، شخصیت خیلی محبوبی بوده، خواستن این ویژگی رو هم به بهرام نسبت بدن. یکی اینه. یکی دیگه این که چون داستانهای بهرام گور رو اگه در نظر بگیرید، فکر میکنم بیشتر از انوشیروان که بگذاریم که حالا موضعش کمی متفاوته، چون شاید هم عصر پیامبر اسلام هم بوده، یه مقدار بین مورخان مسلمان هم محبوب بوده انوشیروان و اون شهرتش بعد، داستانهای خیلی زیادی به بهرام کلا نسبت داده شده. یعنی به نوعی میشه گفتش که یک مجموعه داستان خیلی کامل داشته و این اژدهاکشی بهرام رو شاید روی اون حساب گذاشتن. و از طرف دیگه شاهی که جنگجو بودنش هم خیلی بارزه، یه دلیل شاید نسبت اژدهاکشی به بهرام همین باشه، ممکنه همه اینها باشه. چون بهرام گور درسته که داستانهای نبرد با اژدها رو داره، ولی به طور کامل خصلت‌های اژدهاکشی رو نداره.
ممکنه یه دلیلش این باشه، حالا چیزی که من الان به ذهنم میرسه در مورد بهرام گور. درست. البته من این نکته بنیانگذاری رو که فرمودین خیلی برام جالب بودش، به خاطر اینکه بهرام گور یه ویژگی های خاص خودش رو داره. اولا مرگ بهرام گور در منابع متفاوت به شکلهای متفاوت اومده، از شاهنامه که یک مرگ در بستر براش در نظر میگیره، تا تواریخ مختلف اسلامی که از پنهان شدن در غار مثل کیخسرو یا غرق شدن در باتلاق گافخونی ظاهرا، به شکل خیلی عجیبی این شخص سرنوشت های متفاوتی در روایت های مختلف داره. البته من خودم یه اعتقاد خاصی دارم که شاید به عنوان یکی از منجیان در ذهن جامعه زرتشتی قرار گرفته. این نظر شخصی من، البته هیچ دلیل قاطعانه هم نمیشه گفتش براش، ولی فکر بعید نیست اتفاقا، بعید نیست اصلا، به خاطر نامش هم بالاخره با اون شاه برجاوند. البته آقای دکتر دریایی اعتقاد دارن این بهرام برجاوند یکی از پسران یا نوادگان سوم هستش، ولی من بیشتر اعتقاد دارم که این به بهرام گور میخوره، یعنی با مشخصات بهرام گور میخوره. اولا به خاطر داستانهایی که در افواه بوده، به خاطر اینکه رفته به هند و از هند برگشته با ثروت زیاد و باج و خراج زیادی که از پادشاه هند گرفته. من تو ذهنیت من بیشتر هماهنگی با بهرام گور داره. حالا نمیخوایم بحث کنیم به این موضوع. خب یه جوری میشه اینو توجیه کرد، وقتی ما نگاه ما به دنبال الگو میگرده تو اینها، میشه گفت الگوییه که اصلا از اون ورس رقنه اوستایی بله. شروع میشه که ایزد فیروزیه میاد بر بهرام پنجم میشینه و از بهرام پنجم میتونه برسه به اون پسر یزدگرد که هیچ وقت از چین به ایران نیومد. خاصی ما از اون بهرام پسر یزدگرد در داستانهای تاریخی خودمون نداریم، هیچ اطلاع خاصی نداریم، غیر از اینکه یه مدت محدودی ظاهرا در زرنگ مثلا یک حکومت نیمه مستقلی برپا بله. کرده تحت قیمومیت چینی ها. خانم دکتر، ما فکر کنیم یه چیزی حدود 10 دقیقه وقت داریم. شما تو این 10 دقیقه چه موضوعی به نظرتون جذابتر هستش که میتونیم، البته وقت بیشتر اگه بخوایم میتونیم داشته باشیم، در خدمت شما هستیم، ولی اگر نه خواهش فکر میکنم. که این موضوع رو میتونیم یک جوری به یه نقطه عطف جدیدی برسونیم که راه برای پرسش دوستانم بیشتر باشه بشه، ممنون میشم. من یه نکته رو اینجا در مورد همون بهرام گور اشاره کنم، الان در صحبت هایی که شما کردم یادم افتاد. معمولا شاه بنیانگذار خب جانشین اون شاهی کسی میشه که کشته و از بین برده و خصوصیات اژدهاوش داشته. بهرام گور پسر یزدگرد بزهکاره و این خیلی نکته مهمیه. خب هیچ وقت قطعا ننگ پدرکشی رو نسبت نمیدن به شاهی مثل بهرام گور، شاهی تا این اندازه محبوب، اما همین که جانشین یزدگرد شده انگار دوران رو نو کرده. من حالا الان به خوبی خاطرم نیست، شما بهتر از من در خاطر دارید، اون ماجرای خشکی هوا و نباریدن باران و خشکسالی و اینها فکر کنم از دوران پیروز شروع میشه، به طور مشخص پیروزه و بعد در دوران کواز اول مجددا تکرار میشه، یعنی یک دوره خاصی از تاریخ ایران و کلا میشه گفت سده پنجم، اواخر سده پنجم خشکسالی‌ها بسیار شدید هستش. اما یه نکته خیلی جالب این هستش، میدونید که یزدگرد اول و بهرام گور هر دو بر روی مسبوکات خودشون عنوان رامشهر رو به کار می‌بردن و عنوان رامشهر، حالا چه رامشهر رو در نظر بگیریم که بر روی مسبوکات بوده، چه رامشاهی که مثلا در دین کرده پنجم اومده، به خصوصیت شخصی پادشاه برمیگرده، یعنی پادشاه عنوان می‌کنه که رامش و آرامش رو داره در داخل کشور، صلح داره در کشور برقرار می‌کنه. شاید به نوعی فرمایش شما با این موضوع هم قابل مقایسه باشه، چون ما میدونیم بزرگترین عمل تاریخی که انجام میده بهرام شکست دادن اونهای کیداری قاعدتاً باید باشه که در منابع اسلامی ما تحت عنوان ترک ازشون نام برده شده و اون خاقان ترکی که گفته میشه به کشته میشه و همسرش به اسارت گرفته میشه. شاید با اون دیدگاه ما بتونیم موافق باشیم و نوعی بنیانگذاری مجدد رو برای بهرام در نظر بگیریم، البته خیلی باز هم بسیار ضعیف خواهد. بله
به طور کلی اینجا یه چی نتیجه هم میشه گرفت. خشکسالی ایران در دور ساسانی رو، حالا الان در واقع باستانشناسی خیلی پیشرفت کرده، دوره های آب و هوایی باستان رو هم تا یه حدی میشه در موردش اطلاعات کسب کرد و خب منابع غیر ایرانی هم در کار هستن. واقعا ممکن همچین خشکسالی هم رخ داده باشه و به نظر میرسه همچین اتفاقی بوده، والا ولی من خب یه میبینیم مقاله که چطور. مشترک با یکی از دوستان عزیز خودم نوشتم، آقای دکتر شیخ بیگلو، که ایشون باستانشناس هستن، روی همین موضوع، یعنی تحولات سیاسی اجتماعی در عصر ساسانی، تأثیرات اقلیمی بر تحولات سیاسی اجتماعی در عصر ساسانی. بله، این بسیار نکته مهمی هستش که شما اشاره فرمودید و در اونجا ما روی این موضوع کار کردیم. چون الان نمونه هایی که ما از دریاچه های داخل فلات ایران به دست اومده توسط باستان شناسان، من جمله مثلا دریاچه نعور، نشون میده که ما در سده پنجم شاهد خشکسالی هستیم، در اواخر سده چهارم یک دوری شاهد خشکسالی هستیم، و بعد از اواخر مثلا سده پنجم کم کم به سمت سرد شدن و خشک شدن هوا پیش میریم. تمام این نکات الان تقریبا میشه گفتش روز به روز به خاطر زحمات باستانشناسان ما داره داده های مشخص و علمی به دست میاد و باید ازشون واقعا متشکر باشیم، چون بسیار کمک میکنن به ما اهل تاریخ که بتونیم تاریخ مملکت خودمون رو بهتر بشناسیم و بهتر بنویسیم، و متعاقباً به شما کمک خواهد کرد برای اینکه بتونید هماهنگ بکنید دیدگاه های خودتون رو با رویدادهای تاریخی. خب این خیلی نکته جالبی بود الان، یعنی واقعا این خشکسالی رخ داده، اما بله در روایت هایی که ما داریم این خشکسالیه که واقعی بوده، باز تو گیومه میگم واقعی بوده، در یک الگوی اساطیری داره رخ میده دیگه. خشکسالی پایان این خشکسالی آخرش میرسه به دوران کواد، و خب کواد بعدش انوشیروان داره میاد که شاه بنیانگذاره و همون مطالبی که کاملا در الگوی اساطیری کلا جای میگیره. یعنی نشون میده که اون چیزی که پس ما در اسطوره ها داریم میبینیم، درسته که خیلی در خدمت اسطوره قرار گرفته در روایت هایی که ما در دست داریم، اما به هیچ وجه اینطور نبوده که اصلا رخ نداده. درست. این نگاه اسطوره گرای تاریخ نگار ایرانی یا انسان ایرانی بوده در اون دوران، که همونطور که حالا نظریه الیاده میگه اینها رو داره در قالب همون روایت اساطیری، در قالب همون الگوی اژدهاکشی در میاره. خب شاه اژدهاکش در فلات ایران خشکی رو برطرف میکنه با کشتن اژدها، با کشتن مزدکیان خشکسالی هم برطرف میشه. اینا همه واقعیه، اینا واقعا رخ داده، خشکسالی بوده، حالا برطرف هم شده، ولی همه اینها در اون قالب برای ما روایت شدن. این اگر از این دید نگاه کنیم ارزش این منابع برای ما چند برابر میشه. بسیار زیاد، درست میفرمایید. خب من در خدمتتون هستم، اگر ادامه بحث رو چیزی در برنامه دارین خوشحال میشم در خدمتتون باشیم. یه توضیح کوتاه در مورد این ماجرای اسطوره زدایی بدم. اوایل بحثم اشاره کردم به نگاهی که مورخان دوره اسلامی به این اسطوره ها داشتن. باز به یونان هم اگر نگاه کنیم، ما همون زمانی که هرودوت داره تاریخش رو میگه، کمی بعد زمانی که توکیدید داره تاریخش حال از جنگ های پلوپونزی مینویسه، اون موقع است که به نظر مورخان غربی ابتدای دانش تاریخ دیگه، شروع دانش تاریخ اون موقع رخ داده. خب در اون دوران ما سه فیلسوف مهم یونانی، سقراط و افلاطون و ارسطو رو در واقع یا همزمان با اینها هستیم، یا ارسطو حالا بعداً میاد، ولی مثلا افلاطون و سقراط بودن در این دوران ها. یه نگاهی، یه عقلگرایی داره به وجود میاد در واقع در یونان هم، برای همین در اسطوره ها دارن تشکیک میکنند، و از اونجاست که حالا یکی مثل هرودوت هم، البته در تواریخ هرودوت هم که ماجراهای اسطوره‌ای کم نیومده، ماجراهای فوق طبیعی، از اونجاست که خب حالا چون دارن تشکیک میکنن در این اسطوره ها، یه جوری نگاهشون در مورد تاریخ هم دگرگون میشه. و خب خیلی جالبه که مثلا یکی مثل توکیدید خودش بر هرودوت ایراد میگیره. ما الان هرودوت رو به عنوان پدر تاریخ میشناسیم، ولی ظاهرا در همون جامعه ای که خود این اشخاص بودند اینطور نبوده که همه هم هرودوت رو خیلی قبول داشته باشن. از لحاظ روش شناختی ما افرادی که کمی بعد از خودش بودن برامون ایراد میگرفتند. در دوره اسلامی همچون مذهب عوض میشه دیگه، اون نگاه اسطوره‌ای متوجه یک الگوهای دیگه ای میشه.
یعنی و خب اتفاقی میفته در نگاه تاریخی ایرانیان که نگاهی که برگرفته از دین جدید بوده با اون نگاه اسطوره قبلی مخلوط میشه. و خب شاید موضوع جالبی برای پژوهش باشه کسانی که در دوره اسلامی کار میکنن که ببینن در تاریخ نگاری های دوره اسلامی ما چطور همه این دوتا رو داریم کنار هم میبینیم، همون نگاه تضاد خیر و شر و در واقع اسطوره مرکزی راندن اهریمن و دور کردن و مغلوب کردن اژدها در کنار حالا مواردی که از دین جدید اومده. یه نکته خیلی جالبی هم که میفرمایید این هستش که اگه دقت کنیم این دوره‌ای که داره این داستان‌ها گردآوری میشه و متون تاریخی مورخان عرب و مورخان ایرانی شروع میشه به نوشتن، در واقع مصادف هستش با همون دوره‌ای که متون پهلوی داره گردآوری میشه و تدوین میشه و نوشته میشه، یعنی قرن سوم و چهارم هجری که نهم و دهم میلادی میشه. بعد این بابت باید گفتش که ظاهرا کل جامعه ایران نیاز به این پیدا کرده بود که داده های خودش رو گردآوری و مکتوب بکنه و برای آیندگان به ارث باقی بذاره. احتمالا من این برداشت رو دارم که ربطی به دین نداره، این کل جامعه ایرانه که احساس میکنه فارغ از دین خودش باید یافته های خودش و داده هایی رو که در طی هزارها داشته ضبط کنه و نگه داره. حتی این هم درسته، کل جامعه ایران با این مسئله روبرو شده، ولی خب جنبه دیگه ای هم هست. اوت میخوام بفهمی، خواهش میکنم. بچه ها جنبه... وارد میشن در جنبه دیگه ای هم هست. راویان این اسطوره ها در واقع به دو دسته تقسیم میشن دیگه. راویان این تاریخ، نگیم اسطوره ها، راویان این تاریخ به دو دسته دارن تقسیم میشن. عده ای که اینها رو باور دارند و حالا سعی میکنن ناهمگونی ها رو توجیه کنند، همون جوری که در مقدمه شاهنامه ابو منصوری اومده یا فردوسی تو شاهنامه یه جاهایی میخواد موجودات فوق طبیعی رو توجیه کنه، و یه دسته کسانی هستن که اصلا کلا به این موارد ایمان ندارند دیگه، اینها رو اصلا قبول ندارند. درست. و بین اینها یه تاریخ قدسی دیگه ای رو باور دارند، و حالا این دو دسته هر کدوم روایت خودشون رو ارائه میدن. چون اون دسته ای که اعتقاد ندارن به قداست این داستان ها طبیعتا سعی میکنن عقل گرایانه تر برخورد کنن، این خیلی طبیعیه دیگه، نه اینکه اینها آدم های لزوما عقل گرایی بودن، باور نداشتن و ایمان نداشتن به اون داستان هایی که مال یه مذهب دیگه بوده. برای همین خب شاید بعضی از این مورخان مثلا چون امثال یعقوبی روایتشون امروزه به نظر ما با اون دیدگاه هگلی و فون رانکهی قابل قبول تر باشه نسبت به شاهنامه، ولی باز این هم درست نیست. ما باید روی کرده اینها رو در نظر بگیریم، شاهنامه رو در چارچوب روی کرده خودش ببینیم، یعقوبی رو هم در چارچوب روی کرده خودش ببینیم. درست، بسیار عالی، بسیار مفید بود هم صحبتی با جناب علی و برنامه‌ای که در خدمتتون داشتیم. سخن پایانی اگر چیزی به ذهنتون میرسه ما در خدمتتون هستیم. مرسی، من خیلی از شما تشکر میکنم، از انجمن ایران شناسی و بخش تاریخ انجمن ایران شناسی. برای من باعث افتخار بود که در خدمت شما بودم. فقط این نکته رو اشاره کنم، ما خیلی در مورد الیاده صحبت کردیم. خب الیاده الان خیلی شاید نظریاتش مورد قبول نباشه، خب مثل هر متفکر دیگه ایراداتی بر روش الیاده هم گرفتن، از جمله خب خیلی ها گفتن این روش چندان روش علمی نبوده، و به طور کلی الیاده مورخ تاریخ ادیانه. باید کمی شاید با احتیاط اینها رو به کار بگیریم. در این حال خب نظریه هم مثل هر چیز دیگه مد میشن و از مد میافتن، گاهی هم به سراغ چیزهایی که از مد افتاده بریم بد نیست. برای اینکه تاریخ نگاری خودمون رو تبیین کنیم به نظر من الیاده هنوز کارسازه با وجود کاستی هاش. بله، بسیار عالی بود، بسیار ممنون از لطفتون. به هر حال زاویه دیدی که به ما دادین متفاوت با زاویه دیدی هستش که ما اهل تاریخ بهش نگاه میکنیم. ما بسیار نمیگم همه جمع نمیتونم ببندم، ولی معمولا اهل تاریخ سعی میکنن که اسطوره رو جدا کنن، در حالی که وقتی به تاریخ ایران باستان میرسیم این جدا کردن و جداگان دیدن زیاد شاید رهیافت درستی هم نباشه. یک رهیافت بینابینی شاید روش بهتری به ما، راه بهتری و روش بهتری باشه برای بررسی. بسیار ممنونم. اگه اجازه بدی من کامنت ها رو باز کنم تا دوستان اگر سوالی داشتن ترک کنن.
من منتظر سوال از جانب دوستان هستم که خدمت خانم دکتر ارائه کنم. خانم دکتر بسیار لطف کردین، بسیار ممنونم و میدونم وقتتون بسیار ارزشمند هستش، اینکه وقتتون رو در اختیار ما گذاشتین سپاسگزارم و امیدوارم که بازم شاهد حضور شما در برنامه های زنده اینستاگرامی خودمون باشیم. من از شما متشکرم. باعث خوشحالی من بود که با دوستان تاریخدانم هم صحبت بشم. بله، آقای توسی از دوستان اهل تاریخ سوالشون اینه که درباره درفش خاندان رستم اژدها می شود توضیح بدهید؟ بله، درفش خاندان رستم خب پیشینش در متون حماسی ما میرسه به گرشاسب که نیای این خاندانه. وقتی اژدهایی رو در سکاوند کوه میکشه، این اژدها میشه نشان اون خاندان. از طرف دیگه ما اگر اینو بپذیریم که داستانهای خاندان سورن که حاکمان سیستان بودند بر داستانهای خاندان رستم تاثیر گذاشته، میدونیم که این خاندان هم درفش اژدها نشان داشتن و حتی در شرح بقای جنگ حران گفتن که اینها در سورنا درفش اژدها داشته. نکته ای که هست و من اینجا ازش البته گذشتم به خاطر اینکه یه اختصار رعایت کنم و انسجام لطمه نزنم، از سه جریانی که در حماسه ملی نام بردیم، جریان پهلوانان سیستان، اینها پهلوانان اژدها کشند. بله، ما در اسطوره مرکزی میگیم شاهان باید اژدها رو بکشند، اما اینها پهلوانان اژدها کشند. اگر دیدگاه دومزیل رو در نظر بگیریم در مورد جامعه سه بخشی هندو اروپایی، اژدها کشی کار پهلوانان بوده نه کار شاهان. در واقع در ایران داره این اتفاق میفته با نگاهی که به در واقع تاریخ جهان داشتن، جهان بینی که اینها داشتن. من از اون قضیه گذشتم و در سراسر تاریخ روایی ایران، مخصوصا در متن شاهنامه که داستان پهلوانان سیستان رو خیلی خوب نقل کرده، این دوتا جریان رو میبینیم که چطور با هم دارن در کنار هم در واقع نقل میشند. دو تا جریان اژدها کشی همراه با هم داریم. مثلا داستان کینه سیاوش رو اگر دقت کنید در شاهنامه، یک دور اول از همه رستم پیش از آمدن کیخسرو به ایران به توران میره، افراسیاب رو فراری میده، 6 سالم حکومت میکنه، ولی بعد برمیگرده، کیخسرو میاد به ایران، به سلطنت میرسه، کیخسرو که افراسیاب رو میکشه. اگر افراسیاب رو ما یک شمایل اژدها وش در نظر بگیریم، خب رستم هم یه دور انگار با این اژدها درگیر بوده. این دو تا جریان رو باید در کنار هم در نظر گرفت که خب من اینجا با اختصار ازش گذشتم. یکی از دوستان پرسیدن در مورد نظر استاد سرکاراتی. جناب آقای دکتر جعفری دقیقی سوال پرسیدن. بله آقای دکتر جعفری، استاد من پرسیدن در مورد نظر من متوجه هستم کدوم نظر ایشون. اگر اون نظر کشته شدن گاو رو مرد در نظر رو میفرمایند، بله مرحوم سرکاراتی میفرمایند که در کل تاریخ اساطیری ایران همیشه یک موجودی هست، یک موجود اژدهاوشیه که مرد و گاو رو میکشه. در ابتدا خود اهریمنه، بعد افراسیاب اهریمن گاو اوکداد و خیومس رو میکشه، افراسیاب اقریرسیه که پدر گوپتشاهه، در واقع یک سیمای گاو ساری داره، اون رو میکشه و سیاوش رو، و ضحاک آبتین رو میکشه و گاو برمایه رو. بله من با این نظر موافقم. اما خب اگه دقت کنید این نظر خیلی وارد تاریخ روایی ما نشده، تو متون زردشتی این بیشتر مونده، ولی بله موافقم باهاش. خب آقای توسی در ادامه فرمودن که به غیر از آن روایت نسبت رستم با ضحاک که شاید پسینی باشد نپیشین. بله خب اینا میدونیم که ضحاک در روایت شاهنامه جد مادری رستم به حساب. یه سوال دیگه خانم، یه نکته من اشاره کنم. خانم دکتر گازرانی مقاله‌ای دارن در مورد ضحاک، خانم دکتر ساقی گازرانی، که البته ترجمه هم شده به صورت کتاب نشر مرکز منتشر کردن، در مورد سیمای ضحاک در داستان‌های پهلوانان سیستان یه بخشش. و این نکته مهمی، در گرشاسب‌نامه هم ضحاک اون چهره منفی رو نداره که ما در بقیه داستان ها میبینیم. اون شاید کارآمد باشه. درست. خیلی ممنون از توضیح تکمیلی شما. یکی از دوستان سوال پرسیدن نقش حاکمان در نحوه کتابت متون تاریخی تا چند اندازه؟ سوال خیلی
عمومی هستش. ما در مورد تحریرهای خدای‌نامه، اگر من درست متوجه شدم، وقتی در مورد تحریرهای خدای‌نامه صحبت می‌کنیم و می‌دونیم خدای‌نامه بر اساس سالنامه‌های سلطنتی بوده، همونجور که آگاسیاس گفته، ممکنه که به هر حال شاهان هم تاثیر خودشون رو در این روایت گذاشتن، اما اینکه چقدر قابل پیگیری و ردیابی باشه، خب بعد از استقصا در واقع بیشتر در موردش تحقیق کرد. بله، یکی از دوستان راه ارتباطی شما رو پرسیدن، کجا میتونن از شما راهنمایی بخوان؟ دانشگاه قاعدتا باید باشه خانم دکتر، درسته؟ بله، ایمیل دانشگاه من هست به سایت دانشگاه. بله، آقای دکتر جعفری دوباره مجددا اسطوره آفرینش رو با تاریخ روایی مقایسه اون قسمت پایانیشو من نتونستم بخونم، نیومده برای من، با تاریخ روایی مقایسه میکنید؟ من فعلشو نمیبینم. مقایسه کردند. آها، نظر آقای دکتر سرکاراتی رو فکر کنم فرمودن که اسطوره آفرینش رو با بله، استاد سرکاراتی تاریخ روایی رو با اسطوره آفرینش مقایسه کردند. این خیلی قابل قبوله، منتها در اسطوره آفرینش چیزی که در ایران برجسته میشه یورش اهریمن به قلمرو به اهورامزدا، و خب این یورش اهریمنه که داره تکرار میشه و مقابله‌ای که با این یورش اهریمن اتفاق میفته که در قالب اژدهاکشی هم خودشو نشون میده. درسته. حالا یه چیز خیلی جالب خانم دکتر، اینو با اسطوره های مانوی چطوری میتونیم مقایسه کنیم؟ اون دقیقا برعکسه. در اسطوره های مانویت این عامل نور هستش که داره حمله میکنه به سمت جهان تاریکی و در اونجا به اسارت میفته. اصول خب سرچشمه های دین مانی رو اگر در نظر بگیریم، میدونیم که در حال حاضر هم یه بحث داغی هست در مورد اینکه مانویت به هر حال تا چه حدی متکیه بر منابع ایرانی، ولی حالا اگر بپذیریم که منابع ایرانی هم به هر حال تا یه حدی متکی بوده، بخش خیلی زیادی، شاید بخش بیشتری متکی باشه بر فرهنگ یهودی مسیحی. در اسطوره آفرینش مانوی در ابتدا اهریمن حمله میکنه، منتها وارد قلمرو به روشنی نمیشه. در پاسخ حمله اهریمن هرمزبغ رو میفرستند به قلمرو به تاریکی. این یه باستابی از اسطوره هبوط که در فرهنگ یهودی و مسیحی ما میبینیم. هر دو اینها انگار در کنار هم دارن قرار میگیرن، هم اون چیز یورش اهریمن رو که در فرهنگ ایرانی داریم، همون هبوط که در ترکیب از گنوسیسم برگرفته از تعالیم مسیحی یهودی در کنار آیین زرتشت. خیلی چیز بله. جالبی، بسیار عالی. آقای دکتر من بازم تشکر میکنم از آقای دکتر جعفری دقیقی که مثل همیشه تشریف آوردن در برنامه ما. حضورشون باعث منم خیلی دلگرمی. تشکر میکنم، باعث افتخار منه که آقای دکتر جعفری تشریف داشتن. خب سوال دیگه اگه دوستان ندارن ما رفع زحمت کنیم از حضور خانم دکتر. خب مثل این که سوالی نیست خانم دکتر، بسیار از شما ممنونم، سپاسگزارم، افتخار دادیم به ما، باعث خوشحالی ما بودش که در محضر شما بودیم، از دانش و آگاهی و اطلاعات شما بسیار بهره بردیم. امیدوارم که دوستانی که حاضر نبودن مراجعه کنم به اینستاگرام انجمن ایران شناسی و از فرمایشات خانم دکتر بهره مند بشن. بسیار ممنونم از لطفتون، خیلی خیلی لطف کردین، سپاسگزارم. من از شما ممنونم، خیلی متشکرم از شما و دوستانی که این گفتگو رو نگاه کردن. با اجازه شما خداحافظی میکنم. خداحافظ. شما بسیار ممنون از دوستان خدا و حاضرین. خداحافظ شما و حاضرین در این برنامه زنده اینستاگرامی، بسیار ممنونم. این برنامه در صفحه اینستاگرامی انجمن ایران شناسی ضبط میشه و امیدوارم که بتونید از فرمایشات خانم دکتر بهره مند بشید. روزگار خوبی داشته باشید. تشکر، خداحافظ شما.